اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستا، بیننده و عزیزای دل و محترم. امروز قد از مو یک ستاره ششته، یک چراغ ششته که دایی تر حالات سختی که قوم از مو شمو تیر کده و بین کویت شهر وزی حالات جد و جهد کدو و در یک جای رسندو بسیار دل و گرده کتا میخواه که ماشالله آقای آصف کپتن آصف برار از ما و شما بسیار جدوجهدی کلان بسیار خود ورد بهترین مقام رسنده و برای ملک و ملت و برای قوم کسا سرفخری ارده دیگه. امروز مهمان از ماسته شما بسیار خوش آمدید مگم. سلام علیکم، تشکر جهان از وایس و بازاره که مورا اینوار کرده جور باشیم. خوب آقای آصف، درباره جرنیشون استارت مونیم که بکگراوند فیملیشون چیز است؟ آیا مادر پدرشون پیسه‌دار است یا نه میدل کلاس است یا نه غریب طبقه است که شما در این جایی که رسیدین اول کم درباره فیملی برای از واضح کنین، چون که بعضی دوستا است که اونا هم شوق داره در یک جای برسه لیکن چون که فیملی بیکاپ صحیح نیست اونا همت شکست از اول میدان میشه. اول گم خواست گمش ورن بیکاپ نه مو خودم کسی میدل کلاس هسته و این کسی سپورت میدل کلاس کار نداره، سپورت شوق کار داره، شوق کسی هم فیشن تیار میشه بس کسی اما اکثر تو کنیم میدل کلاسی آدما مطلب ترقی کرده پیش رفته و جیشی که نه غریبو دیگه آپشن نداره. مطلب ما یک روز بابی میگفته که تو بیخن ما از بابی ما طرفی اسپورت پیدا بس پدرم گفته تو بچه مو کلان مطلب فیملی نی که مو فاینانشلی استرونگ باشی یا که پیسه‌دار باشی که یکی از مو تو دوارس خو همی بیزنس خو بیلی کاربار خو بیلی ما تو بابی تو عمر اسپورت برای خارج حسد بریم باکس انشالله وقت مایی که مردم ما شمور نام از ما شخصی بابی سید آصفه الحمدلله بتشتک بس تو اسپورت اداره است خدا افته که मेहनत को कोशिश बंदगी कर बाकी ما کار خدای خو بس دوستا از مو باز زمان میتونه که به سپورت میاد کنی ما خروجش یک مثال است از ما علاقه اتلیت بده از راه مثال است ایژوکیشن شو تو که تمام بچای غریبه اسپورتسمن مطلب این از مینی که بچای سیر نمیتونه اونا هم میتونه باید اونا از مو تاریخی کنه چای کنه سپورت داره. I think yes I think ما نمیفهم خبر ندارم که هیچ طور میشه که مردم بازم که سپورت نیمو غریبی نه اسپورت کاربار تو کنی یا ما که ایژوکیشن خوب تعلیم گرفته و نه تمام بچای میدل کلاس بده. بسیار خوب. خب تعلیمشون تا کجا رسیده؟ شما چقدر تعلیم حاصل کردید؟ ما خود کسته اسکول داشتم خواندم بس اون دوام کسته پیپر دادم اگزم فرست اییر سکند اییر بعدم اگزم دادم بس کسته ما کسته تر اییر فور اییر بی بی ای کردم در فیزیکال ایژوکیشن سیند یونیورسیتی جام شروع کردم و اونا کسته آقای کرشا اونا ماشاءالله خداش نگاه کنید بعد الله است باکسر اونا باینج بیخن بهش خوب باشه بس ما اونش داخلیم کردم کتا بس پیپر اونا دادم ما خود یک پیپر دادم میگه شما داد بس ما کسته تا سیند یونیورسیتی بازی کردم انتر یونیورسیتی بس ما چمپیون شدم از بعد ما رفتم اچ سی تیم بس ما اچ سی ریپرزنت کردم نشال گل شدم بس تاریخ اچ سی اولش چمپیونز نامایم بس هم بوده بس ما ریلیون بازی کردم بلوستان بازی کردم الحمدلله بس تعلیم مطابق بیه است. خب این سفر بوکسینگ را که شما شروع کردین آغاز چه کجا کردین؟ آغازی که استاد مثل بابای باکسینگ کپتن بولا جعفری صاحب اونا که استاد مثل معاوجی کمپلکس شروع کردم که اینا ماشاءالله استادی بر آقا منده ایدر منده اصغر منده همتا بسیار نامه باکسر است استاد شونده کپتن بولا جعفری بس معاوجیش پیجنایی این تربیتی باکسینگ شروع کردم. خب از چند سال میشه که شما در باکسینگ که داره هستید؟ مرا لگبگ 17 سال شده باکسینگ. اور عمر از خودتون شما چنده؟ عمر خودم 30 ساله. بسیار خوب. آیا این تر وقت هم شده که یک دفعه دلشون میداشته باشه در دوران کمپیتیشن یا باکسینگ است که شما گو ناانصافی در دوران باکسینگ شده باشه؟ بالکل قم بارها شده ناانصافی بلکه یک دفعه مورایی بودی چینا اشن چمپیونشیپ ولا مو کسته باقاعده چکی روشته فرار روشته این چینا هم رفته بس رفتی از ریپورت مرافسته بود بس ما بعضم بس دقیقش نشدم وجوهات از چیز وجوهاتی بوده که بعضم اجتزاد بود چه دیگر بودنی بود بعضم ما در میدان کردم بس ما خدا تو سوال کنم خدا ازگاه خدا از ما هستنه
मतलब रोज शाव तारकी रोज अशरी दरा तंजीम بدون बजगा तमाम कलान का भी है कि उस्ताद में खूब सीनियर में खूब आगा यूनुस आगा सिकंदर आगा फयाज बस टेंशन उस्ताद आएगा बता के ना खूब चार खूब मोर कम कोऑपरेट कदक मोर मतलब ना مش कि मो कैसा इमोशनल चुनी मोर मतलब मोटिवेट करे मिशा अल्हम्दुलिल्लाह बस मां मिशा कोशिश दुनिया का मोटिवेट करम वाह बस उस्ताद बस दिखा का वीडियो एड कर कि मो को उस्ताद शागिर्द एथलीट याजरा खासकर कि मुझे इवन बलूचिस्तान जय हजरा बादशाह गैर हजरा बादशाह बलोच वो बलूचिस्तान بسیار कम تعداد था कि उस्ताद रिस्पेक्ट में उस्ताद खूब नाम होगा मतलब रिस्पेक्ट ना मुना ما نصیحت منو که اگر میخواین کامیاب شین استاد را محترم کنه و شما شین احترام شین و کسته یه الحمدلله مقام دوست خاطر استاد ماشاءالله دیگه خدا شو نگاه کنه مو لبتړای به دي مور یک چمپیون تیا کته اشتار تیا کته مور تربیت خوب ده ماشاءالله ولګه ممکن تیر ما نصیحت کی استادای خو خدمات پدر خیر احترام کی بسیار خوب چون بعضی وقتای درسته که انسان یکم خود چې یکم کلان جوړ شد چون که استاد تو تربیت منه استاد تو شاید اون موقع پیدا نتونسته بوده که بور خود چې چمپیون شونه یا تر روزگار شاید نداشته بوده چون که مصروف روزگار هم بس انسان نداره باز او کوشش منه که شاگرد خود تربیت کنه و مو خوابایی که استاد داره میخواد روی شاگرد خو خوابای خو پورا کنه لیکن بعض وقتا شاگردای ترسته که شاگردا که د بلې استیج کلان رسید استاد خورا به احترامش منه استاد خورا عزت منه دیگه شما ماشاءالله بسیار بهترین میسیج هم دادین که مثال او کسایی که در هر جای است در هر شعبه زندگی است باید احترامی استاد پر کنه که واجب هم است بلش و قول مولا است مگر اگر مر یک کس یک لفظ یاد داد او عقایز است چی برسه که او مرد یک مقام برسه دیگه خب دزی سفری بوکسینگ شما چند دفعه نیشنل بازی کردین اور در نیشنل چقدر کوششات کردین ما بليز بازتون اشتغل كاستا ما اشتغل اعرف شامبيون اشتغل بس كاستا اعرف الحمد لله بيش بكسرم بس كاستا باكستان تيم كابتن دو ما صال بليز كاستا ما انترناشونال लगभग 25 में बाजी इवेंट बलيز एमेच्योर كاستا ما दो दफा सिल्वर साउथ एशियन गेम्स الفجر के ईरान गोल्ड شي चेक बशी में ताइवान सिल्वर बेनजीर का ब्रॉन्ज बस बलيز كاستا ما प्रोफेशनल या करंट प्लेयर हस्तून दर बाजीन WBL वर्ल्ड बॉक्सिंग लीग एशिया पेश में टाइटल है और दिगर WBA साउथ पेश में और WABF है इंशाल्लाह नेक्स्ट प्लान है WBC और मैं तैयारी कर रही हूं अल्हम्दुलिल्लाह मैं बस क्लब दे रहे हैं तो बच्चा दरों में खाई तैयार करनी हज़म में लॉन्च करी हज़ारा बॉक्सिंग प्रमोशन वो जो प्लेटफॉर्म पे दी इवन वो कैसे दमाई स्कूल अज़ा खान एक बिग एकेडमी के स्तर पे अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल अज़ा खान बाद 4 साल बाद एक इवेंट सब वो मुझे मैं कहीं बॉक्सिंग का प्रमोट करनी बच्चा सपोर्ट करनी एक स्टम्प क्या करनी कि स्टम्प बले आसिफ हज़ारा बावना भाषा अम्मो नाम रिश्ते ऐसे खाते हज़ारा बाग प्रमोशन स्टम्प बले बावना भाषा स्टम्प सिलसिला बोरा बस हम तो खाते इंशाल्लाह कि बजीद बच्चा प्रमोट بسیار خوب دوستا شما تو خنین گپای آقای آصف را بسیار به غور گوش کنین چرا که این دور بسیار کم پیدا میشه تا جوانا که درو کوشش کرده است مگه یک صرف آقای آصف نباشه صرف آصف بوکسر نباشه بلکه دیگه جوانا هم در اینج باید و بوکسینگ یاد بگیره و چمپیون شونه همینطور ما یک پیغام دیگه که قومار ما خود میدونی بودم لحاظ دمزی پیغام شما که مو یگو تا قوم است در نظر از ما که ماوش که دومزتری جای مو میگی که فلانی یک دنه بوکسر داره و مثال اگر اگر خوب بیست تیچر است در بین معاشره مو میگی فلانی است برای کوشش نمونه که مو او یک دنه را دو دنه جور کنی دو دنه را 4 دنه جور کنی برای قومایی که همت و استقامت چی کم است شما چیز پیغام دارن اما همیشه مو گونه ای مسلم مو بلی خدا چرس بلیف داره که مو مسلمانی اعلان داره نه باید مو ناامید نشنی خود مولا علی اسلام گفته ناامیدی کفره انسان نیت کنه حالات ما یا باید خدا خوش امتحان میگیره یقین مو بسیار حالات تیگه سختیات تیگه तब जाके वो कैसे कामयाब है मतलब नहीं वो सब इस्तेकामत करें अलबत्ता ये दौरान मिसाल सख्तियाम आया और दमाम आया अंतिमित कबाम होगा ना बस माँ हमेशा राज़ियात को रहले बेट पर खुदा नमाज से लेकिन माँ हमारे खानम की बुरा मशहूर एक बार बिगरम फिशाओ में बुखाव पाँच पाँचों के खाओ यकीन कि हर कामयाबी आवाज़ बशान कस पेश मौलाई इस्लाम में गए बशन दुआ को
مولا علی علیہ السلام کا ایک مادر زندہ ہے مگر بول مادر ہوئی پیش کا ریکویسٹ ہے کہ پیش مادر ریکویسٹ وہ دعائے مادر دوران خدا و مادر کو ڈائریکٹ پردہ نہیں دیگا البته آدم باید کس نشه دل میده و طبعا ما گفتم ما خود زنده مثال پیش من همین تزمین لیه گلو بچه دیگه ایژوکیشن شو کوی کنن زنده مثاله اما بسیار سختیات که استیشن هم خواهو کده استیشن شو خواهو کده مطلب مجبوریه یقین که من باید پس سوچ من تا بخی سوچ میاره من چی وقت بود الحمدلله بس شکر خدای نه بس دون دیگه آدم هر چقدر هارور کنه هارور کدی خدا و نمیگه که تو هندوی مسلمانی شیعه سنی نمیگه که از رای و گوار چیست بنده خدا بسیار خوش داره هر ورش میده و اید مسلم ایمان مسترونگه و خدا کس قشا کنی و لا خوب بیده چرا و مسلمان دیگه نه باید ایسا آدم بفهمه آمودی خود چیه کفره خب د دوران کمپیتیشن چای و نیشنل بوده یا اینترنشنل بوده ایتر اوگار موگار هم شدین که دندو مندونشون پرده باشه یا ایتر اوگار کلان والا